کیک نارگیل با یک کرم لطیف نرم و خوشمزه. 4 عدد تخم مرغی که به دمای محیط رسیده باشه توی ظرفی میشکنم. بعد یه پیمانه شکر بهش اضافه میکنم. همینطور 1/2 قاشق چایخوری پودر هل و بعد اونو با همزن میزنم. حدود 2-3 دقیقه بزنید تا یه مایه صاف 1 دست و کرمی بشه. بعد 1/2 پیمانه شیر دارم بهش اضافه میکنم و 1/4 پیمانه روغن مایه. و بعد باز دوباره یه مقدار کمی هم میزنم. بعد 1 پیمانه پودر نارگیل نسبتا نرم دارم که بهش اضافه میکنم و یه مقدار هم میزنم. 2 پیمانه آردو که الک کردم با 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر مخلوط میکنم و در چند مرحله روی مایه الک میکنم. در ضمن فرو از قبل با 180 درجه سانتیگراد روشن کردم. برای کف قالب یک کاغذ برش میزنم، کاغذ روغنی روی قالب میذارم و زیر روی اونو چرب میکنم و مایه رو داخل قالب میریزم و قالب رو توی فری که از قبل با 180 درجه سانتیگراد گرم کردم بسته به حرارت فرها بین 35 تا 45 دقیقه برای پخت زمان لازم داره. به این شکل هم حباب‌های اونو خارج میکنم. برای کرم وسط کیک 2 قاشق آرد سفید برابر با 30 گرم و 3 قاشق نشاسته ذرت برابر با 40 گرم به اضافه 1 پیمانه شکر، 4 پیمانه شیر. من همراه با اون آردها 1 قاشق هم پودر ژلاتین اضافه کرده بودم. 1 قاشق پودر ژلاتین، وانیل 1 قاشق چایخوری و اینا رو با هم خوب مخلوط میکنم. بعد یه دونه تخم مرغ رو میشکنم و زرده اونو توی مایه میریزم، فقط زرده. بعد روی حرارت با حرارت ملایم و دائم هم میزنم تا به شکل یک فرنی نسبتاً سفت در بیاد. البته بدونین که بعد از این که سرد شد هم یه مقداری سفت‌تر میشه کرممون. این یک کرم ساده، همه چیزش در دسترس هست و خوشمزه و خوب. کیکمون سرد شده، کاغذ زیر اونو در میارم. کیک رو به 2 قسمت میکنم، برش میدم از وسط. قسمت زیری اونو دوباره توی قالب میذارم. کیک باید کاملا سرد شده باشه. کرم رو روی اون میریزم.
کرم به خاطر اینه که پودر ژلاتین داره و همچنین نشاسته ذرت کاملا میبنده. و بعد قسمت بعدی کیک رو روی اون میذارم و کیک رو دست کم برای مدت 2-3 ساعت داخل یخچال میذارم. بعد هم من با پودر قند روی اون پاشیدم و تزیینش کردم. یه تزیین ساده. این کیک خیلی خوشمزه میشه. حتما درست کنین و لذتشو ببرین. عزیزان گل، خدا نگهدارتون.